خوب شبکه 7. من علی مهربانی هستم. باعث افتخار و خوشحالی منه که برنامه دیگه با شب دیگر از برنامه‌های وطن مهمان خانه شما هستیم. امشب دوشنبه شب 1 تیر ماه، موضوعی که ما امشب در نظر گرفتیم و مهمانان عزیزی و به رسم دوشنبه‌ها که در کنار خودمون داریم دعوت کردیم، موضوع آینده ایران هست. خب ما در حال حاضر میدونیم وظیفه هر کدوممون چی هستش، چه کارهایی رو باید انجام بدیم و شاید مهمترین قسمت انقلاب سیاسی هستش که باید اتفاق بیفته. اما در کنار اون ما میدونیم این انقلاب سیاسی که رقم باید بخوره و به مبارزه باید بپردازیم که بهاهای بسیار زیادی هم برای اون دادیم تا به الان، ملت شریف ایران، میدونیم آینده ایران ما قرار زیبا باشه. اما چطور قرار باشه؟ چطور باید به اون سمت بریم؟ چه مسئولیت هایی نسبت به اون آینده تک تک ما داریم؟ در همین راستا من در کنار خودم دکتر هرمز شریعت عزیزو دارم. خوش اومدید کیش هرمز. خوشحالم با هم هستیم امروز. زنده عزیزمون به خصوص بله و معرفی میکنی شما. بله متشکرم. و همینطور دکتر ساسان توسلی عزیز، خیلی خوشحالیم که شما رو در کنار خودمون دکتر ساسان داریم. مرسی به دوتا برادرای گلم، خوشحالم که دوشنبه ها میتونم مهمون برنامه شما باشم. مرسی از دعوتتون. زنده باشید. متشکرم. قبل از اینکه ما برنامه‌مون رو شروع کنیم، موضوع رو شروع کنیم، من دوست دارم یه ویدیویی رو ببینیم برای شروع به موضوع مورد بحث امشبمون باشه و بعد سوالاتی که من طراحی کردم و از شما دو بزرگوار داشته باشم. بریم با هم یه ویدیویی رو ببینیم و برگردیم. Check out this vision that this young boy had from God about what's taking place in Iran right now. I had a vision. I saw the earth and there was a little fire starting to flame. Then I saw wind. I knew that this wind was the power of God, and as it spread, the whole world was set on fire. I could tell that this was fueled by people's praise and prayer. But then I heard the word Elam. I searched it up, and Elam used to be Persia, which is now Iran. I asked the Lord what this means, and he said, a world revival is going to start in Iran. Psalm 8:2 says, out of the mouths of babes and nursing infants, you have ordained strength because of your enemy, that you may silence the enemy and the avenger. Tell me your thoughts on this in the comments and follow or subscribe for more. بله، کیش هرمز، من دوست دارم سوال اولم از شما بپرسم و اینه که در نبوتی که در رابطه با ایلام هستش وقتی ما نگاه میکنیم میبینیم که از داوری سخن گفته شده و شاید تو قسمت اولش گفته میشه من کمان آنها رو خواهم شکست و داوری خواهم کرد آنها رو، اما بعد در ادامه از آینده و احیا صحبت میشه. آیا این الگو میتونه به ما یادآوری کنه که بحران‌های یک ملت لزوماً پایان یک داستان نیست و آینده آنها هم خدا براشون برنامه داره؟ به خصوص خب قطعاً در مورد ایران ما داریم صحبت میکنیم. بله، خب در این آیات در ارمیا 49 خیلی آیات رو میبینیم که به شرایط امروز ایران خیلی میخوره. خیلی سخته بگیم که ارتباطی با ایران نداره و در اونجا میبینیم که اتفاقاتی که در این سالهای اخیر به خصوص در این ماهای اخیر افتاد اونجا به چه صورتی داره تفسیر میشه، تعریف میشه. حالا در کتابم که نوشتم اینو بازش کردم این آیات رو، چون یکی از عقاید اینه که بابا اینا انجام شده، اینا دیگه بوده و من برای نوشتن اون فصلای کتاب راجع به ارمیا 49 خیلی تحقیق کردم، رفتم و تفسیرای مفسرین رو از قرنها پیش هر کسی که راجع به این آیات صحبت کرده بود رو خوندم که این ایده‌ای که نه اینا انجام شده یا انجام خواهد شد. حالا اینجا نمیخوام اون درسشو بدم، ولی اینه که خود این آیات در آخر میگه در ایام آخر. پس حالا بگی اینا انجام میشه نمیشه، ولی ایام آخر رو دیگه میدونیم. و در جواب شما بله، سختی ها برای ما انسان ها درد داره، شخصی درد داره، ولی ما در سختی هاست که عوض میشیم. ما انسان انقدر راحت عوض نمیشه. من خودم تو سختی های زندگیم بوده که بیشترین درس ها رو گرفتم، بیشترین تغییرات در من انجام شده، حالا هم شخصی هم جمعی. یک ملتی که توی درد هست مثل ایران و این همه سختی کشیده، تغییر و تحولاتی انجام شده. چشامون رو باز کنیم، تو همین 46 سال خیلی درد کشیدیم، ولی مثبتش رو هم ببینیم. ما مردم از اون اسارت اسلام آزاد شدیم، از اسارت دین آزاد شدیم، سوال میکنیم، فکر میکنیم، تحقیق میکنیم و خیلی از ما
امیدوارم همه ما نجات خداوند رو دریافت کنیم که این انقلاب از درون ما شروع بشه، ما رو عوض کنه و بعد سیاست عوض شه. کلا اینه که سختی درد داره ولی برای انسان خوبه و خدا برای انسان استفاده میکنه. خدا منبع بدی نیست، ولی از بدیایی که به سر ما میاره در حقیقت ما به سر همدیگه میاریم. انقدر خدا محبته، از اون هم برای خیریت استفاده میکنه، همونطور که در ایران دیدیم و میبینیم و خواهیم دید. بله. دکتر ساسان عزیز، من از شما میخوام بپرسم، خب تو قرن 21 قدرت واقعی تنها تانک و موشک نیستش. خیلی موقع فرهنگ و در واقع یک رویه فکری، یک ایدئولوژی هم قدرت‌های برتر کشورها هستن در کنار قدرت نظامی و اقتصادی که اونها دارن. شما فکر می‌کنید در آینده ایران چه نقشی میتونه از نظر قدرت فکری و فرهنگی داشته باشه توی جهان نوین؟ سوال فوق‌العاده علی جان، و من میخوام الان یه چیزی تو ذهنم اومد که به این صحبت ایلامم ربط داره. چند هفته پیش من حالا میخوام سوال اینطوری اول جواب بدم که ایران فرهنگ غنی داره، فرهنگ قدیمی داره، فرهنگ پر از حکمت و تنوع داره، زیبایی ها داره، نیکویی ها داره، ولی به خاطر بخصوص این 1400 سال اسلام، این هویت اسلامی که تحمیل شده به فرهنگ و هویت ایرانی باعث شده یک دوگانگی به وجود بیاد و ما خیلی غریبه هستیم، ما ایرانی‌ها، با آشنایی با فرهنگ و تاریخ خودمون، و برای رفتن به آینده نیاز داریم برگردیم به ریشه های خودمون، زیبایی های هویت خودمون رو درک کنیم، باور کنیم، اجازه بدیم که یک رویای جدیدی برای نسل جدید ازشون بگیریم. حالا ضعف‌های فرهنگ ما هم هست، نمیخوایم بگیم یه فرهنگ 100% کامله. و من یادمه چند هفته پیش بنده یک سخنرانی رو تماشا کردم از یک پروفسور ایرانی که لینکش هم برای کشیش هرمز فرستادم و درباره تاریخ ایران باستان بود. من متاسفانه اسم این پروفسور رو فراموش کردم، ولی یه گروه از محققین ایرانی هستن که دارن خیلی جدی تحقیق میکنن درباره ایران باستان، و منظور از ایران باستان نه فقط تا 2500 سال پیش، تا 10,000 سال پیش، تاریخ 10,000 ساله ایران. گرد همایش تو دانشگاه استنفورد اتفاق افتاده بود که آقای عباس میلانی میزبان این گروه بود، و این پروفسور یه قسمت از صحبت‌هاش داشت از فرهنگ زیبای ایلام صحبت میکرد که حکومت ایلام به نظرم یه چیزی حدود 2600 سال در ایران ساکن بوده. و هرمز جان یادته که چقدرم درباره جایگاه زن، مقام زن، آزادی و فعالیت‌های زن در فرهنگ ایلام باستان یکی از خصوصیات برجسته بوده. پس حالا منظورم چیه؟ اینه که خیلی وقتا ما فراموش میکنیم گذشتمون رو، و اون تاریخ ما قسمت مهمی از هویت ماست. قسمت مهمی از اینه که چطوری اقوام گوناگون در ایران، در این سرزمین هزاران سال بودن، زیبایی های زیادی رو تولید کردن. ما باید بشناسیمشون، و این خیلی به خصوص تو این الان که خود هرمز جانم گفت ما از اسلام عبور کردیم، این درگیری، این اسلام هم که حالا اینقدر راحت ول نمیکنه که این روحانیون شیعه هم چسبیدن به خرخره این مملکت. پس اینجاست که یک قسمت از مبارزه ما برای شکوفایی در آینده ریشه عمیق در فرهنگ و تاریخ ایرانه که خیلی وقتا ما مسیحی هم توش خیلی ضعیفیم. خود بندم یکیش، از تاریخ ایران خودم خیلی بیخبرم، ولی حکمت‌های زیادی، تجربه‌های زیادی رو ما تو این تاریخ داریم که نسل امروز باید دوباره اون تجربه‌ها رو باش آشنا شه، زندگی کنه و زنده کنه. دکتر ساسان، من قبل از اینکه حالا بخوام برگردم از کی شما سوالمو بپرسم، خب هر ملتی، هر در واقع کشوری برای اینکه بتونه تاثیرگذار باشه یه سری المان‌ها رو باید داشته باشه. من برداشتم از صحبت شما چند مورد خودتون حالا جلوتر گفتید، اصلا منم سوالمو می‌خواستم همین رو بپرسم. مثلا فرهنگو گفتید، تاریخشو گفتید که چقدر مهمه در مورد اون مطالعه کنیم. و یه چیزی که هست، من وقتی با نسل جوان ایران ارتباط میگیرم، باهاشون کار میکنیم، صحبت میکنیم،
خب یه سری نقاط قوتی رو دارن که یه سری وابستگی‌های غلطی که به فرهنگ، شاید به هر حال هر فرهنگ یه نقاط قوتی داره، یه نقاط ضعفی، و از اون رها هستن، یعنی نسبت به نسل‌های گذشته واقعا آزادتر هستن و این مناسبه. حالا من میخوام از شما این سوالو بپرسم، شاید خیلی کلی باشه، اما فکر میکنید نسل الان ایران، منظورم به خصوص دهه 90 هستش، بچهای آینده ایران، اینا میتونن اون نقش اون رول رو بازی کنن که ایران تاثیرگذار باشه بر جهان؟ اینکه خب ما فرهنگ و تاریخ داریم کاملا قابل تقدیره و قابل افتخاره، باید بهش بپردازیم، باید در موردش مطالعه کنیم، اما آیا نسل کنونی ایران آمادگی دموکراسی رو داشت؟ چرا این حرفو میزنم؟ چرا این سوالو میپرسم؟ چون ما میبینیم سال 57 یا قبل از در واقع اون یه سری از آزادی ها رو شاید شاه فقید خواستن بیارن که اون موقع ملت ایران، نسل اون موقع شاید آمادش نبود، شاید زود بود، شاید باید یک سری زمینه ها براش چیده میشد و بعد اقدام میشد و این خورده گرفته میشه به ایشون. حالا شما میخوام یه تحلیلی بکنید در مورد نسل فردای ایران، آیا میتونن اون نقش رو بازی کنن؟ ببین، سوال خیلی هم پیچیده، یه بندم تخصصی تو این زمینه ندارم، ولی چیزی که به نظرم میرسه اینه که من جوابم بله است، ولی سیستم آموزشی ما خیلی عقبه. منظورم چیه؟ بنده خودم الان این جلوم 2 کتاب هست که تازه سفارش دادم از آقای همین شروین وکیلی که تازه باش آشنا شدم، درون ایران هستن، ایشون نویسنده محقق هستن و یک کتاب درباره داریوش، یک کتاب درباره کوروش، هر کدومشون هم بین 500 صفحه تا 700 صفحه است. خب یه جوون امروزه نمیاد یه همچین کتابی رو بخره بخونه. پس ما باید چطوری برای نسل جوون، چه از طریق هنر، کارتون، فیلم، با خلاقیت این انتقال بدیم این گنج فرهنگ و تاریخ ایران رو. و به نظر من درسته که امروزه بالاخره جوون ایران در سیستم جهانی داره زندگی میکنه و خیلی از ارزش‌های فرهنگ‌ها و کشورهای دیگه هم در ایران هستن، مثل همه کشورها. یعنی واقعا این مسئله این که الان به خصوص نسل جوون در سراسر دنیا با هم یک ارتباط عمیقی داره و اونم خیلی زیباست، من هیچ مشکلی با این موضوع ندارم، ولی بالاخره بدون ریشه داشتن، بدون هویت فرهنگ و ملت خودتو داشتن کم میاری، حتی در همین دنیای امروز. پس به نظر من سیستم های آموزشیمون رو باید جدی بگیریم و اینجا نقش معلمین، هنرمندان، تاریخ نویسان، محققین نقش برجسته پیدا میکنه و در مسالمت در رابطه خیلی دوستانه با فرهنگ های قوم های دیگه، فرهنگ خودمون رو دوباره پیدا میکنیم و بهش میچسبیم. و اینی که یه قسمت از سوالتم آیا ما برای دموکراسی آماده ایم، من جوابم 100% بله هست. من دیگه خسته شدم از به سری تجزیه تحلیل های دنیای غرب یا خود ایرانیا که ما هنوز آماده نیستیم، حالاها باید ایرانیا رشد بکنن تا آماده شن. نه، ما خیلی هم آماده ایم، خیلی هم تشنه ایم و خیلی هم میتونیم الگوی خوبی برای خاورمیانه باشیم که دموکراسی در خاورمیانه چی خواهد. حالا من تو جایگاه موجودی درست نیستش من بخوام فقط مهمانان رو تایید کنم، اما چیزی که برداشت منه، شما چالش بکش عزیزی، مرسی واسه این آزادی عملی که به من میدید. وقتی نگاه میکنم به رفتار روزانه دموکراسی که میگیم آماده هستیم نه، به خصوص به نسل جوان، شما ببینید با گرایش‌های مذهبی و گرایش‌های حتی شاید خارج از بحث مذهبی، حالا اعتقادیشون هم نه، از نوع پوشششون گرفته، از نوع استایلی که برای خودشون هست، علایقشون و تمام این خاصیت‌هایی که تو شخصیت یک فرد متفاوت هستش، به همدیگه احترام میذارن. وقتی به دور همیه جوونا نگاه میکنید میبینید، من خیلی برام واقعا این قابل تقدیره وقتی نگاه میکنم، استایل‌های متفاوت، سلایق ولی میان روی یک موضوع با هم کار تیمی میکنن و این دقیقاً دموکراسیه، این دقیقاً معنای دموکراسیه و آفرین دارن و افتخار ما هستن. اینا منتظر ما نموندن، شاید
شاید ما درست بهشون یاد ندادیم، شاید منظور از ما جمهوری اسلامی هستش. چه صحبتی شده از دموکراسی؟ همیشه قهرمان و فرد بودن رو به ما القا کرده و حکومت هم همین بوده. ولی فقیه، یک شخص باید برای یک عموم تصمیم بگیره. این خاصیت نوع حکومتشون و ایدئولوژیشون هست که نسل جدید برخلاف اون رفته. اما کیش هرمز، من میخوام از شما بپرسم، خب دکتر ساسان به قشنگی و خیلی درست گفتن که ما توی قسمت مثلا کتاب‌های درسی آموزش ضعف بزرگ جمهوری اسلامی بوده، اصلا سرمایه‌گذاری نکرده. اما ببینیم در عین حال بچهای جوان از این نسل جدید ایران اصلا علایق بسیار گسسته‌ای دارن به تاریخ ایران، مطالعه میکنن، خودشون تحقیق میکنن. حالا شاید یک کتاب 500 صفحه‌ای رو نخونن، اما میرن فیلم میبینن از مدیایی که نقشش رو شما خیلی قشنگ برجسته کردید و مهم بودنش رو گفتید، تاثیرگذاریشو از اون استفاده میکنن. حالا من سوالم از شما اینه، شما فکر میکنید همین بچه‌ها، نسل جوان ایران آماده ایفای نقش جهانی هست یا ما نیاز به بازسازی عمیق‌تری داریم؟ بله، سوال خیلی خوبیه و این نسل جوان رو میگی، واقعا امید بزرگی داریم که نسل جوان چند جبهه و چند جنبه اینها امید ما رو زیاد میکنن. یکی این که از اون فرهنگ، اون روح، بگم مسائل روح و روحانی فرهنگ و اون روح اسلام آزاد شدن. این آزادی رو همین هفته پیش هم یه گزارش از ایران میشنیدیم. یکی از افرادی که داخل ایران، یکی از خادمینی که افراد ایران بودن میگفت و بقیه هم که از داخل بودن تایید میکردن، میگفتن یک فضای عجیبی در ایرانه، ترس وجود نداره. گفت ما قبلا راجع به ایمان مسیحی تو جمع میگفتیم، حتی هم گوینده هم شنونده میگفتن مواظب باشید. گفت الان همه راحت هم صحبت میکنن هم میشنون. گفت یکیشون گفت من با بابام، یه دختر جوانتریه، گفت با بابام رفته بودم تاکسی و خب دخترم تاکسیران پسر و مرد بود و با من صحبت میکرد، با بابام صحبت میکرد و داشت به بابام بشارت میداد. نمیدونست که ما اینو داریم. پس در جواب شما، من امید زیادی به جوانان دارم، چون خیلی از چیزها رو از دست دادن، یعنی چیزهای بد رو، بندها. و نسل بالاتر، اگر جواب آیا به دموکراسی آماده هستیم، من نسل بگم سن بالاتر رو خیلی شک دارم. هنوز خیلی چیزها باید ازشون ریخته بشه. شاید خیلی هاشون از اسلام بیرون اومدن ولی اسلام از اونا بیرون نیومده، هنوز طرز تفکر هست و دلیلش همینه. میبینی که چجوری با اپوزیسیون خودشون، با کسانی که باشون مخالفن چجوری رفتار میکنن. خب این فرهنگ بعد عوض شه. ولی وقتی به نسل جوان میرسیم میبینیم اصلا یه چیز عجیبی در اینها هست. اینها خیلی راحت با هم و با دیگران، حتی با سن بالاتر، ارتباط برقرار میکنن و میشنون. در مورد فرهنگ یک چیزی اتفاق افتاده، نه فقط در میان جوانان ایران، در میان جوانان تمام دنیا، که یک فرهنگ جهانی بر اینها حاکمه. یعنی طرز فکر یک جوان ایرانی خیلی نزدیکه به یک جوان آمریکایی. یه جایی فرق داره ولی اصل خیلی شباهت داره، به خاطر سوشال میدیا، به خاطر شبکه‌های اجتماعی، به خاطر میدیا. پس برای آینده ایران من بسیار امیدوارم و امید من بیشتر رو جوانانه که میتونن یک جنبش رو در ایران ایجاد بکنن. خب اگه اجازه بدید من میخوام همینجا باهاتون بحث کنم. برای من اینجا یه سوالی پیش میاد دکتر هرمز. خب ما همونطور که دکتر ساسان گفتن و ما دیدیم، جمهوری اسلامی که هیچ سرمایه گذاری نکرده، اصلا نمیخواسته و اومده بالعکسش، یعنی به مخالفت از فرهنگ ایران پرداخته، مگه اینکه حالا براش موقعی که زدن رهبرش رو کشتن، نمیدونن داشتن میافتن، اومدن مجسمه آرش کمانگیر رو درست کردن که بعدش هم دوباره ای ایران بخون یه بار. ای ایران بخون. و موقعی که خودشون تو گلگیر میکنن وطن میکنن اون موقع. دقیقاً اونجا که دیگه میمونن یاد مردم میهن پرست میافتن. حالا به این کاری ندارم. خب این سرمایه گذاری نشده، حالا میگیم یه بخشش به فرهنگ، اصالت و ریشه‌ایه که دکتر ساسان برامون باز کردن، یه بخشش خودش قدرت مدیا. اما قبول کنیم اینکه هیچ چیزی رو نکاری، حکومت منظوره، ولی برداشت بشه، میوه بشه، این نقش کی؟ این چی شده؟ یعنی چه اتفاقی افتاده که نسل جوان ایران ماورای تصور و تمام معادلاتی که شاید حکومت‌ها و مردم و تحلیلگران چه مذهبی چه سیاسی داشتن،
این شکلی دارن به سمت جلو حرکت میکنن. این از کجا میاد کیشورموس؟ خب دکتر ساسان هم بهش اشاره کرد. ببین ما انسان ها هویت برای ما خیلی مهمه، اصلا پایه زندگی. من کیم؟ من اینجا دارم چیکار میکنم؟ بعد تو زندگی چیکار کنم؟ و اینها هویت اسلامی رو از دست دادن ولی دنبال هویت میگردن. حالا در این هویت در فرهنگ‌های غربی، در فعالیت‌های سیاسی، در دین‌های شرقی، گاهی در عرفان به دنبال یک هویت میگردن. برای همین بازن جوانای ایران بازن ولی خلأ خودشون رو میدونن. ما 2 سال پیش تحقیقاتی کردیم، شما آگاهید. و نه فقط ما 2 گروه، یک گروه مسیحیان تحقیقات کردن ولی ما به یک مؤسسه در داخل کشور ما استخدامشون کردیم، مؤسسه غیر مسیحی که یک سری حدود 45 تا 50 تا سوال رو از جوانان زیر 30 سال ایران بکنن و به ما گزارش بدن. خیلی چیزهای عالی من اونجا پیدا کردم و خیلی مطالب، ولی یکیشو میگم. یکیش از اون این بود که جوانان ایران از دین زده شدن، دنبال دین نیستن. بله. ولی قلبشون نسبت به مسائل روحانی و خدا بازه. یعنی مثلا چند تا از این پرسشنامه رو میخوندم، طرف اولش میگفت یه جوان ایرانی من آتئیست هستم اول، بعد میامد سوالات بعدی میدیدی که نه همچینم آتئیست نیست، دنبال خداست. آیا باز هستی برای تجربه شخصی با خدا؟ بله. خب تو که آتئیست اصلا خدا رو قبول نداری، ولی بعد میگی من بازم نسبت برای یک تجربه شخصی روحانی با خدا. جوانان ایران دنبال هویت هستن و این هویت رو وقتی پیدا کنن، حالا یک روش اینه که برگردن و فرهنگ قدیمی ایرانی رو به عنوان هویت خودشون بپذیرن، ولی از همه بالاتر و مهمتر اینه که هویت خودشون رو در خدایی پیدا کنن که اونها رو خلق کرده. جوانی که من اینو دیدم، جوانی که هویتش رو در خداوند، یعنی مسئله این دین نیست، مذهب نیست، شرقی غربی، نیو ایج نیست، مسئله اینه که خدا منو چی میبینه. همچین جوانانی انقدر از قوت خدا پر میشن. من میگم این جوانانی که هویتشون رو در خداوند پیدا کردن، میدونن فرزند خدا و از روح خدا پرن، از قدرت هم پرن. فقط این نیست که من فرزند خودم، چه احساس خوبی دارم، به به من خیلی از خودم راضیم، خدا منو دوست داره. از اینا گذشتن، چون بعد از هویت قدرت میاد، مأموریت میاد. به عنوان فرزندان خدا جوانان ایران وقتی از روح خدا پرشن که من دیدم اینا رو هیچ کس جلوشون نمیتونه بگیره. آینده چی میشه؟ این نوع جوانان انقلابی نه فقط ایران رو بلکه جهان رو تحت تاثیر قرار خواهند داد. و این کلیپ این بچه رو که دیدیم دقیقاً همینو میگه. این که ایران در سراسر جهان تاثیرگذار خواهد بود به وسیله جوانان خواهد بود. من وقتی نگاه میکنم، حالا ما بعد از خرداد وارد تیر ماه شدیم، این تاریخایی رو داریم ما توی خرداد و تیر ماه که به خصوص دهه 70 اتفاقات در واقع جنبش‌های مدنی و اعتراضی به خصوص توی خبرگزاری‌ها دانشجویان استارتش خورد و یک تشکل جدیدی، یک شکل جدیدی از معترضین توی جمهوری اسلامی رخ داد. و الان نگاه میکنم خمینی میگه امید من به شما دبستانیاست. الان جمهوری اسلامی از تو دبستانه که معترض شدن بهش، یعنی از تو دبستان هاست که فهمیدن این ایدئولوژی غلطه. و صحبت شما گفتید وقتی جوانان ایران هویتشون رو تو اسلام از دست دادن و به دنبال این هستن، خب آدم تشنه است که میره به هر دری بزنه تا آب پیدا کنه. مثلا ما میبینیم عجیب غریبه، یه آیینی، یه دینی، یه مذهبی تو دههای مثلا مالزی هستش، یه نفر از تو تهران، اصفهان، جوان ایرانی رو پیدا کرده داره در موردش تحقیق میکنه، برای اینکه دارن به هر دری میزنن تا پیدا کنن. یعنی تو تایید حرف شما میگم، اما میخوام دکتر ساسان بحثو یکم خب بیاریم کلی ترش کنیم، بذار از نگاه جهانی نگاه کنیم. خب الان ما ایرانو شاید هنوز سالمه از شما با الگوهای قرن 20 داریم میسنجیم و میبینیم به خاطر حالا نوع حکومتی که داشته، اما جهان در واقع در حالی که جهان وارد دوره کاملا متفاوت و جدید شده،
تاییدش من نمی‌کنم و دوستانم از شما بپرسم که اصلا این دوره جدید غرب آیا درست هست یا نه، اما نقش ایران چطوری میتونه اینو بازی کنه. من خیلی دوست دارم ببینم که ایران آزاد شد، انقلاب سیاسی شد، میدونیم افرادو داریم، آمادهش هستن، حالا چیکار باید بکنه؟ آیا باید ایران به مثل کشورهای غربی بشه یا نه؟ یه سری تفاوت‌ها رو باید داشته باشه یا ایجاد کنه؟ ما داریم در مورد یک کشور تاثیرگذار صحبت میکنیم، نه تاثیرپذیر لزوما. سوالت خیلی چند تا عنصر داره. بذار من پس از سوالت رو استفاده کنم، برگردم به این موضوع فرهنگ، به خصوص قسمت آخر سوالت، و بعد وارد یه موضوع دیگه هم میشم. این نکته خیلی مهمی هم هست، این بحث امروز درباره فرهنگ، چون اسلام در تاریخش، درسته که اسلام با خیلی فرهنگ ها آمیخته شده، ولی در آخر اسلام با فرهنگ اوکی نیست، چون اسلام زبان عربی، دین عربی، فرهنگ عربی رو میخواد تحمیل کنه هر جا که بره. ایمان مسیحی کاملا برعکس. ایمان مسیحی از همون روز اول ترجمه شد، به خاطر اینکه باور داریم خدا جسم شد، انسان شد، خدا از فرهنگ آسمانی وارد فرهنگ ما شد، پس ما دائم اوکی هست و اصلا خوندگی ماست که حقیقت خدا رو در فرهنگ‌های مختلف به زبان خود اون فرهنگ، در عنصرها و چارچوب اون فرهنگ، کلام خدا رو، حقیقت خدا رو زندگی کنیم و اعلام کنیم. پس مسیحیت برخوردش کاملا با فرهنگ در تضاد برخورد اسلام بوده با فرهنگ در 1400 سال. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که ایمان مسیحی باور داره که انسان در شباهت خدا آفریده شده، همه انسان ها، پس تمام جوامع انسانی، تمام فرهنگ های بشری هم چون انسان ها در شباهت خدا آفریده شدن، نیکویی ها و زیبایی هایی رو از خدا توشون دارن و انعکاس میدن به طور منحصر به فرد گاهی. ولی چون انسان سقوط کرده، پس هر فرهنگی هم نقطه های تاریک داره، هر فرهنگی هم باید دائم در حال اصلاح باشه که زیبایی هایی که خدا از اون فرهنگ میخواد به دنیا نشون بده نمایان بشه و تاریکی هاش هم اصلاح بشه. این خیلی صحبت ساده درباره لب کلام ایمان مسیحی با فرهنگ هاست. و سوالی که کردی، کتاب مکاشفه به زبان سمبولیک در فصل 21 صحبت اینو میکنه که وقتی خدا شهر آسمانیشو برقرار میکنه، فصل 21 آیات خیلی زیبایی داره. میگه که وقتی معبد خدا دیگه وارد زمین میشه، میگه که فصل 21 مکاشفه از آیه 24 میخونم و میگه قوم‌ها در نور آن سلوک خواهند کرد و پادشاهان زمین از همه کشورها جاه و جلال خود را به آنجا خواهند آورد. پس تمام قوم‌ها زیبایی‌های فرهنگ، افتخارات فرهنگ و تمدن و قومشون رو وارد این شهر خدا خواهند کرد. و بعد میگه فر و شکوه قوم‌ها با آنجا آورده خواهد شد، اما هیچ چیز ناپاک وارد نمیشه. پس یعنی منظورم چیه؟ تمام فرهنگ‌های بشری زیبایی‌های خودشون رو دارن و باید یه جاهایی هم اصلاح بشن از تاریکی‌ها، همه فرهنگ‌ها. پس ایران هم یه قسمت از اونه. پس من کاملا اوکی ام، 100% اصلا حمایت میکنم که یک فرهنگ جهانی هست، ولی خیلی وقتا هرمز جان به خاطر اینکه این اسلام سرکوب کرده هویت و تاریخ ما رو، خیلی مهمه که ما مسیحی هم اون تاریخ و هویت رو جدی بگیریم، ازش بت نسازیم. صحبت وطن پرستی نیست. هویت ما فرزندان خدا هستیم در درجه اول. ولی من مسیحی ایرانی هم با یه مسیحی آفریقایی، مسیحی آمریکایی لاتین، زندگی فردیم فرق میکنه. پس میخوام بگم که اینجا در تضاد نیست که من بگم هویت ملی و تاریخمون رو باید بچسبیم، هرمز بگه باید به ایمان مسیح. نه، این دوتا با هم رابطه خیلی زیبا و مکمل کننده دارن برای آینده ایران. ولی حالا ببخشید دارم اینو دیگه میگم دیگه ساکت میشم، ولی مشکلی که من امروز میبینم، حالا علی تو پریدی که ایران حالا آزاد شده، هنوز آزاد نشدیم، هنوز یک حکومتی ما رو گروگان گرفته و دنیای غربم از آقایون در آمریکاش الان بگیر تا اروپایی‌ها همه در حال گفتگو و قرارداد نویسی و صلح هستند که ایران میتونه در صلح زندگی کنه. من به نظر من یکی از ضعف‌های بزرگ دنیای غرب
از مارکسیست چپش گرفته تا کپیتالیست راستش اینه که نقش ایدئولوژی دینی رو اصلا اینا جدی نمیگیرن، که آقا حرف اول و آخر پول و اقتصاده. مارکس اینو گفته، کپیتالیست اینو گفته، دین و اینا همه کشک. واسه همینی که اصلا جدی نمیگیرن که حکومت ایران، نمیگم حالا هر شخصی تو حکومت، ولی اون حلقه قدرت حکومت ایران بله دنبال پول و اقتصاد و کنترل هستن، ولی اساسش یک ایدئولوژی طالبانی جهادی القاعده داعشیه و با این ایدئولوژی که میخواد دنیا رو فتح کنه و دشمنان رو نابود کنه به اسم جنگ اسلام بر کفر، با این گروه نمیشه وارد دنیای مدرن قرن 21 شد و صحبت صلح و شکوفایی اقتصادی و رشد تمدنی کرد. پس میخوام بگم یه قسمت داستان اینه که هنوز تو قرن 21 خیلی ها فکر میکنن دیگه نقش دین نقش جدی نیست. شاید خیلی غربیای سکولار اینطوری شدن، ولی ما هنوز با ایرانی سر و کار داریم که بسیار بسیار انگیزه داره که جهاد رو در نام دین ادامه بده و این یک خطر بزرگیه که ما هنوز ازش به طور کامل، یعنی هنوز که اصلا درگیرشیم توی سیستم ایران خودم. حالا من شما داشتید میگفتید داشتم سرچ میکردم از AI و با استناد داشتم ازش میپرسیدم که بهم بگه. میگه که جالبه حدود 5 تا 10% جنگ‌های تاریخ در واقع ریشه مذهبی و دینی داشتن و بیشتر بقیه جنگ ها اتفاقا برای قلمرو و حکومت بودن، مذهبی نبودن. این که میگن دین همش باعث جنگ و تفرقه میشه، اتفاقا شما حالا راست افراطیشو در نظر بگیریم به کنار که فاشیسم رو بخوایم بگیریم، مثال متفاوت زیادی هست که میشه در موردش زد و چپ افراطی این بحثو یه بار داشتیم تو همین برنامه که نه بله. تنها، ولی میخوام بگم حکومت ایران ما ایدئولوژی دینیشو نباید کمرنگ کنیم و متاسفانه در غرب این کاملا داره کمرنگ میشه. من میخواستم فاکتور از همین بگیرم. آقای ونس طوری درباره ایران صحبت میکنه که انگار مثلا ایران فقط منتظر بود یکی دعوت کنه این کشور که وارد صلح با دنیا بشه و رشد اقتصادی. اینا اصلا نمیخوان رشد اقتصادی بکنن. یه مفسری میگفتش که این آقای ویتکاف و کوشنر میگه این دیلی که آمریکا به ایران پیشنهاد کرده، اگر شما تو کار بساز بفروش و زمین فروشی هستید دیل فوق العاده ایه، ولی اگر تو کار جنگ و شهید شدن هستید اصلا اینا دنبال رشد اقتصادی نیستن. پس میخوام بگم که اینو من داشتم میگفتم که بله من میخواستم فاکتور بگیرم ازش که تو تایید حرفاتون بگم. میدونم یه بحث خیلی در واقع مخاطبینم میخوایم رجوع پیدا کنن به دوشنبه گذشته که در مورد این موضوع صحبت کردیم و برنامه رو ببینن، ولی میخواستم ازش فاکتور بگیرم بیام که صحبتمو اینجوری بگم بیدینی فکر نکنیم عالی دموکراسی میاره، آزادی میاره و اتفاقا نقطه برعکسش میتونه باشه با فکت‌های تاریخی. و در رابطه با صحبتی که در مورد توافق و اینا شد، مثلا انگار ما سوئیس کشور منزوی بوده، الان آمریکا اومده داره بهش یه سری آفرا رو میده، یه سری پیشنهادات رو میده. خب یه چیز هم هستش، مردم ایران که توافق نمی‌کنن. اصلا مگه اسمی از مردم ایران تو این توافق داریم بیاد؟ مگه ما نماینده‌ای داریم؟ و این توافق هم همونطور که شما گفتید من مطمئنم آمریکا هم خودش خبر داره، همون جی ونس هم ازش خبر داره. حالا الان به چه دلایلی با چه سیاست‌هایی دارن این کار رو انجام میدن، من انگار که آخوندها و سرداران سپاه در واقع سرداران سازنده کشور هستن. نه، قرار دوباره این پول‌ها خرج تروریست، ترویج ایدئولوژی آخر زمانی خودشون بشه و میدونیم چه خواهد شدش. من فکر میکنم نظر شخصی من توافقی بشه پایدار نخواهد بود. آخه نمیشه، با جمهوری اسلامی نمیشه، حتی نسخه پلاسش هم بخوایم در نظر بگیریم. اما حالا صحبتی که انجام دادیم، من سوالمو خودشون گفتم، من دوبار اومدم 2 تا سوال از شما بپرسم، شما دقیقاً تو صحبتاتون گفتید، برام جالبه و خارج از اون سوالاتی هم هستش که مد نظرمون بود توی بحث پیش اومد. اما میخوام همون سوال از شما بپرسم. به هر حال هر دوی شما عزیز کشیش هستید و من مسیحیانی رو میبینن که سر مثال من نمیخوام بزنم، سر خیلی چیزای جزئی میگن، مخالفت میکنن که ما به صورت
در واقع فرهنگ میپردازیم به فرهنگ ایرانی خودمون یا ازش استفاده میکنیم. حالا چه از دکوراسیون ستم گرفته برای برنامه نوروزی یا اصلا جشن نوروز رو گرفته، اون که دیگه اصلا حالا من بهش نپردازیم. میگن یعنی حرفشون اینه دیگه، ما مثنوی خوانی نمیتونیم داشته باشیم. ما سعدی و حافظ که حافظ قرآن بوده، اصلا شما حالا حافظ قرآن بودش کنار، این همه کار انجام داده، شعرهایی که نوشته، اینا رو بزنیم کنار. فقط باید مزمور خوانی بکنیم، فقط باید تو جاده شمال میریم سرود پرستشی گوش بدیم. خواننده های ایرانی رو حرام هستش. من میخوام از شما بپرسم، دکتر ساسان جوابشون رو دادن، از شما هم بپرسم، آیا ما باید از فرهنگ و تاریخ خودمون به واسطه مسیحی شدن فاصله بگیریم و کاری که انجام میدیم آیا مخالف و مغایرت داره با کتاب مقدس؟ من هیچ مخالفتی نمیبینم، برعکس تایید میبینم. که ساسان راجع به مکاشفه صحبت کرد، در اونجا میبینیم قوم‌ها، ملیت‌ها، زبان‌های مختلف هست و خداوند به این ملیت‌ها، به فرهنگ‌ها، به قوم‌ها، به زبان‌ها احترام میگذاره، طوری که حتی در آسمان هم اون فرهنگ رو میبینیم، یعنی کرد رو میبینیم، ترک رو میبینیم و اونجا خدا دوست داره این تنوع رو، اصلا ما رو متنوع آفریده و جالبه در آسمان هم این رو میبینیم که خداوند همچین فرهنگی رو در اونجا داره به اصطلاح به نمایش میذاره یا تایید میکنه. در خود روی زمین هم این که حالا بعضی از مسیحا، نمیگم همه، بعضی از مسیحا فقط میگن اصلا حرف دیگه ای رو نزن، فقط مزمور بخون، اون هم یک نوع مذهب مسیحیه، در حقیقت یک بودی فکر کردنه، چون خدا اینطوری فکر نمیکنه. حتی برای خود پولس میگه من همه کس را همه چیز شدم، یعنی میگه من هم سعی کردم همه فرهنگا رو درک کنم، یهودی رو و رومی رو، غیر یهودی رو، همه رو سعی کردم درک بکنم تا اینکه بتونم باشون ارتباط برقرار کنم. ما مسیحیان به دو دلیل، یک دلیل اینکه دل خدا رو داریم، فرهنگا رو دوست داریم، فرهنگا رو احترام میگذاریم، زبانها رو احترام میگذاریم، به اون دلیل یک چون خدا رو دوست داریم و از چش خدا میبینیم، و دومی که ما میخوایم که محبت خدا رو به دیگران منتقل کنیم. این انتقال، اون کاسه‌ای که محتواش یکیه، آب برای تشنه است، ولی کاسه‌ای که تو این آب رو به یکی دیگه میدی بر حسب فرهنگ تغییر میکنه. یک کاسه اسلامی میدی، یک کاسه ایرانی میدی، و پس محتوا برای حیات هدف اونه، مردم نجات پیدا کنن. نجات مقصود از مرگ به حیاته، نجات تغییر دین نیست. نجات یعنی من از درون متحول بشم، هویتم عوض شه، فرزند خدا بشم، روح خدا رو دریافت بکنم، یعنی یک تحول بزرگه، یک تغییر مذهب نیست. ولی برای اینکه اینو انجام بدیم ما باید در فرهنگا رو بشناسیم. بعضی از میسیونرهای غربی زندگیشون رو میرن توی کشور شرقی و میگن 3 سال 4 سال اول هیچ کار نکن، زبان رو یاد بگیر و فرهنگ رو یاد بگیر تا بتونی باشون مکالمه کنی. حالا ما اینو داریم. و یه چیز مثبت دیگه، این هفته اینقدر این حقیقت به یادم اومد، منو لمس کرد، و این بود که خدا ایران رو به طور خاصی آفریده. من این هفته نگاه میکردم، به جرئت میگم هیچ کشوری در جهان وجود نداره به اندازه ایران قوم‌ها، زبان‌ها، فرهنگ‌های مختلف در داخل یک کشور باشه. شاید آمریکا تا حدودی باشه، ولی آمریکا از مهاجرین تشکیل شده که اونا هم فرهنگاشون داره تشکیل کشورش نبوده. ولی تو ایران در جهان خاصه به خاطر فرهنگ‌های مختلف، و این اراده خداست که ما رو متنوع آفریده و از این فرهنگ برای برکت جهان استفاده خواهد کرد. من میخوام اینجا دوباره بپرم. فقط خیلی کوتاه. بله، نه زمان. نه یعنی میخوام بگم که این مسئله این که میخوام اضافه بکنم به اضافه این چیزی که هرمز جان گفت، اینی که من دوباره میخوام بگم چون انسان به شباهت خدا آفریده شده، همه انسان ها، پس همه حقایق و زیبایی‌ها دست فقط مسیحی و کلیسا نیست. هر انسانی میتونه از حقایق و زیبایی‌های خدا صحبت کنه. پس حافظ و سعدی و مولانا هم میتونن خیلی حقایق زیبا گفته باشن، ولی ما به عنوان مسیحی میتونیم قسمتی از صحبت‌هاشون هم نقد بکنیم، همونطوری که مسیحی‌های دیگر هم نقد میکنیم. پس اینه که ما فرار نمی‌کنیم.
که پولس رسول از فیلسوفای یونان استفاده میکرد توی بشارتش تو اعمال رسولان. پدران کلیسا از فیلسوفهای باستانی استفاده میکردن برای ثابت کردن حقانیت ایمان مسیح. پس ما نباید فرار کنیم از هر حرف کسی دیگه‌ای که خارج از گروه ماست، بلکه بر اساس معیارهای کلام خدا تشخیص بدیم حقیقت رو از ناراستی و بتونیم از حقیقت لذت ببریم و اون رو جشن بگیریم. تو برنامه امشب خیلی صحبت کردیم در مورد نقاط قوت، از نقاط ضعف صحبت کردیم. من میخوام، چون سال اول از شما پرسیدم، میخوام اتمام برنامه رو با دکتر ساسان داشته باشم، ولی اول از شما میپرسم بعد از ایشون. در حد 2 دقیقه هر دوی شما عزیزان، من میخوام شما یه نقطه ضعفی که برای فردای ایران، فرهنگ ما داره و فکر میکنید باید روش کار کنیم، کیش هرمز، و روی اون زمان بیشتری بذاریم، بهمون بگید از نظر شما چیه؟ از یه نوع دیگه، از زاویه دیگه صحبت دکتر ساسان رو میگم که آموزش و دلیلش هم اینه. من تصویری که از دموکراسی تو فکر مردم هست یک تصویر به اصطلاح ایدئالیستیکه و واقعیت و حقیقت و تاریخ بشر نمیخونه. پس در این مورد من میگم اگر واقعا دموکراسی رو میخوایم باید برید تحقیق کنید که واقعا چیه، نقاط قدرت و ضعفش چیه، که بعد بتونیم یک سیستمی رو در ایران پیاده کنیم که میدونیم مثل انقلاب ایران نباشه که ندانسته فقط خمینی اسلام. حالا همونا یا شبیه همونا بگن که دموکراسی. اول ببین چیه، چه شرایطی داره، تو بعد چه طرز فکرتو عوض کنی تا اون موقع اونو درست بتونیم پیاده کنیم. بله، شورش 57 که حالا از این زمانمون بگذاریم که بتونیم داشته باشیم. دکتر ساسان شما همین سوال. میخوام چند تا نکته خیلی سریع. نوشته های علی رضاقلی، یک محقق ایرانی، و خیلی رو من تاثیر داشت 2-3 سال پیش وقتی با کتابای ایشون آشنا شدم، که میگفت اون سوالایی که فردوسی مطرح کرد 1000 سال پیش که چرا ایران درگیر این داستان شد با عربا، هنوز ما دنبال جواب اون سوالاییم تو این 1000 سال. نکات زیادی رو ایشان مطرح میکنه، مثلا نداشتن حق مالکیت در ایران، احترام نداشتن به آشنایی با گذشته، جدی گرفتن تلاش و کوشش برای آینده دراز مدت، همش دنبال بخت و اقبال و سرنوشت بودن، خودمون رو قربانی ببینیم، منفعل ببینیم که دیگران هی اومدن، دیگران تصمیم گرفتن، به جای اینکه کنترل آینده رو در دستای خودمون ببینیم، امید داشته باشیم که ما میتونیم یاد بگیریم از گذشته، تلاش کنیم پی در پی برای آینده دراز مدت، نه هر کسی، هر قومی، هر گروهی فقط واسه منفعت خودش بیاد بچاپه بره. اینا همه یک سری خصوصیاتی بود از تاریخ داستان ایران ما که تو نوشته های آقای علی رضاقلی خیلی روی من تاثیر داشت و روی همه این ضعف‌ها ما باید کار کنیم برای آینده. تعهد داشتن به حقیقت، پذیرش افرادی که مثل ما فکر نمی‌کنن، اون امید و آشنایی با گذشته و امید برای آینده دراز مدت، منفعل نبودن، منتظری که یکی دیگه بیاد ما رو از اینجا نجات بده، نه خودمون باید آیندهمون رو به دستمون بگیریم. اینا نکاتیه که خیلی سریع من میتونم مطرح کنم. مرسی، ممنونم. من سوال سخت‌تر گفتم از شما، هر دوی شما بپرسم، نقطه ضعف رو شما بگید که آخرش برنامه رو خواستم تمام کنم خودم نقطه قوت خودم بگم. ولی در هر صورت ممنونم دکتر ساسان عزیز و دکتر هرمز شریعت عزیز که دعوت ما رو پذیرفتید، حضور داشتید و فکر می‌کنم خیلی نیاز بود این موضوع رو صحبت کنیم و بهش بپردازیم. باعث افتخار من بود. متشکرم از هر دوی شما. زنده باشید. و بله، نقطه قوت ما، اتحاد ما، همبستگی ما، چیزی که این چند وقت ایرانیان خارج از کشور و ایرانیان داخل کشور با هر محدودیتی، با هر سرکوبی اونو به زیباترین شکل به همه دنیا نشون دادیم ایرانی بودن چه افتخاریه و ما حاضریم برای همدیگه جون بدیم، حاضریم برای بغل دستیمون چطوری جان فدایی کنیم، فداکاری انجام بدیم. یکی از نقاط قوت ما اتحاد و همبستگیمونه و بهش افتخار میکنیم. ازتون ممنونم که امشب برنامه ما رو نگاه کردید. قربون چشاتون بشم. فردا ساعت 6:30 عصر
قبل از برنامه وطن دعوتتون میکنم برنامه فوتبالی فانی که تو شبکه 7 با هدف در نظر گرفتیم. لقمه روحانی اون وسط جا دادیم اما هدفش فان بودنه. برای دقایقی بتونیم لبخند رو صورت ماهتون بیاریم. ساعت 6:30 عصر پخش میشه به صورت زنده. لطفاً برنامه رو نگاه کنید. پیشنهاد و انتقادی دارید با گوش شنوا ازتون میشنویم. عزیز دل هستید. محافظ همدیگه این روزا بیشتر باشید. دوستتون داریم. فعلا خدا نگهدار.